هیچ کدام از اینها به واسطه اون باورهایی در ذهن ما هست نمیتواند. بنابراین ضرورت بازشناسی باور بسیار مهمه. همانطور که عرض کردم، اندیشمندان مختلف در حوزه علل عقب‌ماندگی عرض درود و سلام و احترام خدمت یکایک بینندگان گرامی. ایمان سلیمانی امیری در روز 18 ژانویه برابر با 28 دی ماه و ششمین روز از ماه رجب در خدمت شما هستیم. من هم ماه خورشیدی رو عرض کردم، هم ماه قمری رو. دلیلش هم واضحه، عرض کردیم پیشترها که ما در دورانی هستیم که مصادفیم با دو واقعه مهم، یکی از بعد تاریخی سیاسی یعنی انقلاب ایران در سال 57 و دیگری تولد یکی از شخصیت‌های عقیدتی شیعیان یعنی علی ابن ابی طالب در 13 ماه رجب. و قصد داریم تا روز 22 بهمن و همینطور تا 21 رمضان به تحلیل این دو واقعه بپردازیم. ما یک تقسیم بندی سعی میکنیم که هم وقایع انقلاب ایران رو، البته نه به شکل جزئی بلکه در یک شکل کلی و تئوریک اون، و هم وقایع زندگانی علی ابن ابی طالب با محوریت دوران سیاسی او بیشتر، یعنی خلافت 4 ماه و 10 روزه او که چه پدیده هایی شکل گرفت، نوع حکومت او چه بوده و مسائلی از این دست، بتونیم برای عزیزان برنامه هایی رو بسازیم که مورد اجتماعی، اقتصادی و سیاسی پدیده‌های علمی هستند، نه پدیده‌های احساسی. به این دلیل این مسئله رو عرض می‌کنم که ما در یک محیطی هستیم که غالباً پدیده‌های اجتماعی رو هم پدیده‌های احساسی می‌بینیم. یعنی عرض کردم اگر شما از یک شیعه سوال بکنید که خب دوران خلافت علی چگونه بوده و چرا از آن روز که مردم به استقبال او آمدن در مدینه تا روزی که او رو در کوفه ترک کردن، پاسخ خیلی ساده و احساسی است: بیوفایی مردم. یعنی کوفیان بیوفا بودن، الکوفی و لایوف، کوفی بیوفاست. در حالی که وفاداری به این معنایی که شما میبینید در تبیین این واقعه تاریخی کمک کننده نیست. دلائلی که در زمان او باید نگاه بشه بسیار بسیار پیچیده هستند. مناسبات قبایلی گرفته، ساختار نظام سیاسی گرفته، قبایلی که در کوفه مشارکت میکنن، نوع سیاست علی در برابر دیگران، اشتباهات او در پذیرش برخی تاکتیک ها و استراتژی ها و خیلی امور دیگر دخیله. همون کوفیانی که در جمل برای علی جنگیدن، سبب پیروزی او رو فراهم کردن، در صفین در رکاب او جنگیدن، کشته دادن، ناگهان بیوفا شدن. خب اینها پدیده های احساسی است، به نوعی منبری است، برای این است که مردمی که پایین منبر هستن رو بتونیم به شور و هیجان و احساس بیاریم. یا در مورد حسین ابن علی سوال میکنید که خب چرا قیام او شکست خورد؟ پاسخ ساده است: باز هم کوفیان بیوفایی کرد. در حالی که بسیاری از زمینه ها وجود داره برای شناخت یک قیام یا یک جنبش و شکسته. در جنگ ها هم پدیده ها همین گونه هستن. وقتی پدیده ها رو احساسی نگاه میکنیم، میگیم خب چرا در جنگ بدر پیروز شدیم؟ میگه خب خدا با ما بود. میگیم خب چرا در احد شکست خوردی؟ میگه نه خیر، خدا خواست ما رو امتحان بکنه. در حالی که زمینه های این مسائل بسیار پیچیده هستن و ما عادت کردیم مسائل پیچیده به خصوص در امر اجتماعی سیاسی رو تکبودی بکنیم و اون رو به احساسات نسبت بدیم و این برخطاست. امروز همین بقایه هست.
یعنی ما وقتی به انقلاب 57 نگاه میکنیم، فارغ از نتیجه فاجعه بارش، نگاه احساسی است. مردم ما قدردان نبودن، ناسپاس بودن. خارجی ها آوردن، خارجی ها هم بردن. اما اینا پدیده‌های احساسی است. به همین دلیل من عرض کنم ما در ابعاد اجتماعی، سیاسی، اقتصادی با برخی واژگان و مؤلفه ها روبرویی، مثل نظریه یا تئوری. یعنی شما وقتی میبینید که یک تئوریسیانی وجود داره که در مورد انقلاب ها نظر میده که ما در آینده حداقل 20-30 نظریه پرداز رو و دیدگاهشون رو عرض خواهیم کرد چه هستن، اینا کسانی نیستن که پدیده های اجتماعی رو از روی احساس بنویسن، بلکه سالها پژوهش میکنن در امور مختلف اجتماعی و سعی میکنن با استفاده از نظریه ها دیدگاه های خودشون رو مدلل کنن. اساسا نظریه یک مجموعه پیچیده است از روابط بین پدیده ها که در تفسیر اون، تعریف اون، تبیین اون، چرایی اون، چگونگی اون به ما کمک میکنه و خودش هم البته حاصل مطالعه، پژوهش، تجربه و به نوعی دارای یک اعتبار سطح بالاست. ما در نظریه ها یا تئوری ها هیچ وقت 100% نداریم، یعنی نمیتونیم بگیم یک تئوری اجتماعی 100% درست، اما به اون اتکا میکنیم به دلیل اینکه درصد بالایی از درستی رو در خودش داره، صحت رو در خودش داره. این نظریه ها در پیشبینی وقایع به ما کمک میکنن، به همین دلیل اهمیت دارن که ما نظریه های انقلاب رو میشناسیم و میخونیم. نظریه ها غالبا دو جورن. یکی نظریه توصیفی هن. یعنی نشان میدن که چرا این پدیده رخ داده. مثلا انقلاب 57 چرا رخ داد؟ انقلاب 1979 نیکاراگوا چرا رخ داد؟ انقلاب 1917 در روسیه چرا رخ داد؟ میرن اونها رو بررسی میکنن با استفاده از منابع در دست هست. اما یک دیدگاه تجویزی هم دارن، یعنی اونها به دنبال این هستن که با شناخت جوامعی که مستعد انقلابن و اون تشریح میکنن نشان بدن که چه نوع جوامعی باید بسازیم که دوباره در اون انقلاب رخ نده، چون انقلاب پدیده است بسیار خشونتبار و خسارت های زیادی داره. یک جابجایی قدرت خشونتباره که حالا ما عرض خواهیم کرد اساسا اینها چی هست. نظریه پردازان در غرب اصلا مطالعه انقلاب رو برای این پیش گرفتن، نه برای اینکه انقلاب چیز خوبی است. البته بعضی ها دیدگاه متفاوته، اما اونها در صدد این بودن که ما چه بکنیم که جابجایی قدرت مسالمت آمیز انجام بشه، نه با خشونت. پس بیایم ساختارهایی رو که در اون میتونه انقلاب ایجاد بشه رو بشناسیم و بعد در صدد اون باشیم که اون رو رفع کنیم، که کار به اون وضعیت نرسه. خود نظریه ها اگر درصد بالای اعتبار خودشون رو از دست بدن یا هنوز آزمایش نشده باشن، در حد فرضیه میمونن. اما وقتی خودشون رو نشون دادن، درستی، کارایی، عمل کرد و پیش قابل پیش بینی کردن وقایع رو، اون وقت ما بهش میگیم نظریه. بنابراین وقتی من در ادامه مباحث اشاره خواهم کرد که نظریه آقای الف چنینه، شما نفکر نکنید نظر شخصی رو داره میده. نه، نظر شخصی مال ماهاست که تو تلویزیون ها میشینیم بدون اینکه اصلا بدانیم جامعه چه هستن، پدیده ها چند بودی هن، چگونه میشه نگاه کرد، یه چیزی میگیم، بعد میگیم خب سلیمانی از کجا آوردی این رو؟ میگه نظر خودم. میگیم اشکال هم نداره نظر خودتون باشه، ولی این تاریخ رو مطالعه کردی؟ پدیده های اجتماعی رو مطالعه کردی؟ چون یک نظریه باید مبتنی بر مشاهدات باشه، مبتنی بر اسناد و شواهد باشه. همین دلیلی که اهمیت داره کار نظریه پردازان، تئوریسین ها. از اینا به سادگی نگذرید. ما در ادامه بحث
نگاهی هم خواهیم داشت به افرادی که حتی پیش از انقلاب ایران کتاب نوشتن. مثلا یکی از چهرهای شاخص شاه ساموئل هانتینگتونه، بی کتاب این داره نظم یا سامان سیاسی در جوامع دستخوش دگرگونی، که جامعه در حال توسعه رو شرح میده که چگونه میتونه مستعد انقلاب باشه. اگر اندیشمندان رژیم گذشته که این کتاب رو 10 سال قبل از انقلاب ایران آقای هانتینگتون نوشته میخواندن، میدونستن چه خطری داره تهدیدشون میکنه. نخوندیم، اهمیت نداره، ما فکر کنیم خودمون همه چی رو بلدیم. ما اون شخص میره جوامع رو مطالعه میکنه، ببینه این پدیده 10 سال بعد 20 سال بعد میتونه منجر به انقلاب بشه. اون نوع توسعه نیازمند یک تمهیداتی است. وقتی اونا رو نداریم شکست میخوریم. پس اینا کارهای امروزی نیستن. آقای سیاستمدارانمون، سیاستگزارانمون، نظریه پردازانمون اینها رو نمیخونن و بعد هم خیلی راحت در اون دامهایی میفتن که خطر وجود داره. ما هر نظریه در درون خودش از مدلها استفاده میکنه. مدلها به نوعی جزئی کوچک هستن از یک پدیده بزرگ بیرونی که بر یک نظم منطقی استواره و سعی میکنه اصلاحات رو، اصطلاحات رو، کلمات رو، واژگان رو به هم ربط بده و از دلش یک مدل بیرون بیاره. از این مدل ها کنار هم جمع میشن، شما نظریه یا تئوری دارید. بذارید مثال بزنم شاید مشخص باشه. نیست به انتخابات ایرانه، روزهایی هم هست که میبینید جمهوری اسلامی در صدر تبلیغ انتخابات. مدل به ما میگه که وقتی در یک چنین وضعیتی وجود داره دانشجویان چگونه رأی میدن، آیا مشارکت میکنن یا نمیکنن، آیا این دانشجویان به این جناح رأی میدن یا به اون جناح، همینطور زنان مثلا در انتخابات مشارکت میکنن یا نمیکنن، گروه های دیگر، اینا هر کدوم در جزء مدله که به ما میگه در این انتخابات دانشجویان میان رأی میدن به فلانی یا حضور نمیان و تحریم میکنن انتخابات رو. به مرور زمان این مدل ها رو تئوریسین ها میگیرن کنار هم میچسبونن و بعد میشه تئوری در مورد انتخابات ایران، یعنی که زنان، مردان، احزاب، تجار، کسبه، دانشجویان، نظامیان اینا چگونه مشارکت میکنن و در نتیجه انتخابات ایران رو سعی میکنن در قالب تئوری برای مخاطب یا افراد دیگر شرح و بسط بدن. پس خواستیم این رو نشان بدیم هر تئوری یا نظریه در درون خودش چند مدل داره که اگر ما اینها رو لحاظ نکنیم میتونه در فهم مسئله به ما کمک نکنه و یا از اهمیت یک پدیده نزد ما بکاهه که آقا نظری داده دیگه، نظریه است، یه مدلی رو ارائه کردن دیگه، یه مدل. نه، اینا به سادگی نیست که بشه اونها رو کنار گذاشت. اینو عرض کردم که برگردیم به مسئله امروز ما. با اون اینکه وقتی ما صحبت از نظریه میکنیم دستبندی های خاصی هم در این نظریه ها وجود داره. من عرض کردم یه دستبندی این است که ما نظریه های توصیفی داریم و نظریه های تجویزی یا توصیه ای. در انقلاب هر دو نظریه به کار میاد. یعنی اگر ما انقلاب 57 رو علمی مطالعه نکنیم یاد نمیگیریم که برای آینده خودمون یک سیستم سیاسی تعبیه کنیم، یک ساختارها و نهادهایی رو تعبیه کنیم که دیگه نیاز به انقلاب نباشه، بلکه راه حل جابجایی قدرت، چون در انقلاب اساس جابجایی قدرت و ارزشها و ساختارهاست، به شکل مسالمت آمیز انجام بشه. نیاز نباشه 20 سال 30 سال مردم کشته بشن، رژیم اونها رو سرکوب بکنه، ساختارها به هم بریزه و جو جامعه ملتهب بشه. از علاوه بر یادگیری گذشته به آینده هم نظر داریم و این نظریه ها کمک میکنن که پیش بینی بکنیم آینده رو. اگر فضا رو این گونه کردیم آن گونه خواهد شد و از این بابت بسیار مهم. اما نظریه ها در باب انقلاب که عرض کردم هم توصیفی هم تجویزی به دو زمینه نظر دارن یا به نوعی دو گونه
ساحت رو زیر نظر میگیره. بخشی از اونها ساختارگرا هستند، یعنی معتقد هستند که جوامع دارای یک ساختار خاصی هستند، ساختار اقتصادی هستند، ساختار نظامی هستند، ساختارهای سیاسی هستند، یک سنتی دارن، فرهنگی دارن. بنابراین در درون این جوامع اینها هستند که تعیین کننده جو انقلابی هستند. شما از زمان مارکس به این دیدگاه میتونید برسید، چون مارکس معتقد بود اساسا این ساختارها هستند که سبب ساز انقلابن، اون مناسبات اقتصادی یا اون ابزار و شیوهای تولید که سبب میشه یک عده سرمایه دار باشن، صاحب ابزار تولید باشن، صاحب سرمایه باشن، و در نتیجه یک عده هم استثمار شده باشن که پرولتاریا هستن. پرولتار به معنی پرولتر در واقع به معنای افرادی که صاحب سرمایه نیستن، مالکیت ندارن، فقط از بابت فرزند آوری به جامعه خدمات میدن، یعنی نیروی کار تولید میکنن و اون هم میفروشن. بنابراین وقتی سرمایه داران وجود دارن، اونها سعی میکنن این مناسبات رو حفظ بکنن. حالا اینا بحثایی است که آینده خواهیم داشت، و در نتیجه دولت تشکیل میدن که مناسب به حال خودشونه، ایدئولوژی ایجاد میکنن که مناسب به حال خودشونه، و کارگر رو هم در همون وضعیت نگه میدن. میخوام عرض کنم که در اندیشه مارکس ساختار خیلی اهمیت داره، و فقط البته مارکس هم نیست، افرادی مثل دورکیم، پارسونز، چالمرز جانسون، همه اینها تالیان این اندیشه هستن، نیل اسمیلسر و خیلی های دیگه، اینا ساختارگرا هستن. این توجه و اولویتشون مسئله ساختاری است. البته افراد دیگری هم هستن که در درون همین ساختارگرایی به جنبه دوم، یعنی کارگزاران یا نقش عوامل انسانی هم توجه دارن. چهره شاخصش در کنار مارکس کسی است که بعدها از تئوری استفاده کرد، یعنی لنین. لنین معتقد بود فقط ساختارها نقش ندارن، اینکه کارگران نیاز به اراده هم دارن برای حرکت، برای انقلاب، یعنی خود ساختار انقلاب ایجاد نمی کنه. پس یک توجهی هم دارن، اما تمرکز بر روی ساختارهاست. گروه دوم کسانی هستند که نگاهشون بر نقش عوامل انسانی است، یعنی این انسانها هستند که در انقلاب نقش دارن. افرادی مثل پیتریب سوروکین یک نمونه از اونهاست که مثل قرائز رو مطرح میکنه، و جان فورن یکی از اونهاست، و جک گلدستون یکی از اونهاست، و خیلی های دیگر، اریک سلبین، دیویز، تد رابرت گیر و خیلی های دیگر که ما به مرور همین ها رو بحث خواهیم کرد. ما به عقیده من هر دو نقش داره و بسته به جامعه هست، یعنی هم ساختارها تعیین کننده و هم عوامل فردی تعیین کننده. اما ویژگی های هر کدومشون چیست؟ در ساختارگرایی اهمیت به ساختارهاست، به نهادهایی که در درون جامعه از قدیم وجود داشتن، از افراد یه سری نقش ها رو خواستن، یه سری ارزش ها رو خواستن، و در نتیجه افراد تابع اون ساختارها هستن، بیرون اون حرکت نمی کنن، تواناییشو ندارن. و این ساختارها میتونن اقتصادی باشن، نظامی باشن، سیاسی باشن. میگه چه دومی که اختیار انسان ها خیلی ناچیزه، ارادهشون خیلی ناچیزه، یعنی اینطوری نیست که یک ناگهان یه انسانی بیاد و گروه های مختلف اجتماعی از دل جامعه سر بر بکشن و کاملا با اون ساختارها متفاوت باشن. نه، اونها اراده خاصی ندارن. دیگر این که خب کنش در درون اون جامعه برای مردم و توانایی اونها برای انجام این کار دیگه به حد اقل میرسه، و اون جمله معروفی که اسکاشپول هم در کتاب خودش آورده که انقلاب ها ساخته نمیشن، میآیند. یعنی ما نمیتونیم انقلاب بسازیم، بلکه خود شرایط باید به نحوی باشه که انقلاب رخ بده. اون جمله معروف اونهاست، البته مال فیلیپس، مال وندل، مال خانم اسکاشپول نیست، ولی اون در کتاب خودش آورده، چون خود او هم ساختارگراست. میخواد نشون بده که انقلاب ها اینجا پدیده انسانی نیستن که سلیمانی بلند شه ناگهان انقلاب را بندازه. نه، یه ساختارهای اساسی وجود دارن که میتونن شرایط ایجاد. خب این یه دسته هستن، ما نظراتشون رو بحث خواهیم کرد. دستی دوم که فردگرایان یا کارگزاران هستن، معتقدن که نه، فرد
دارای آزادیه، دارای اختیاره، میتونه پیرامون خودش رو تغییر بده، حتی بر ساختارهای نهادی شده جامعه هم دست بندازه، فراتر از اونها حرکت کنه. و همینطور عوامل فردی بسیار تأثیر گذارن. خب ما به نقش روانی اشاره کردیم، افرادی مثل سوروکین به این مسائل اشاره کردن، سرکوب غرایز میتونه پرخاشگری رو افزایش بده و خب از قبل این پرخاشگری و افزایش اون میتونه تبدیل بشه به یک مسئله انقلابی. پس بود روانی احساسی برجسته است. در کنار این کنش عقلانی است، یعنی بخشی از این مجموعه معتقد هستن که انسان ها در رفتارهای خودشون همینجوری اقدام نمی کنن، بلکه می سنجند که اصلا این کار شدنیست یا نه، ما میتونیم پیروز بشیم یا نه، میشه سرمایه گذاری کرد در این انقلاب یا نه. اینکه بسیاری از ما ممکنه گلایه بکنیم که چرا برخی از گروه ها نمیان به انقلاب، دیدید این تعبیر قشر خاکستری یا گروه های خاکستری حاصل همین نگرشه که افراد بله خب نمیان، چون میسنجن که آیا هزینه هایی که دارن میدن با فوایدی که گیرشون میاد و میتونن مطالبه بکنن یکیه، فواید بیشتره یا نه ضرر میکنن، و اگه ضرر بکنن وارد این کنش نمیشن و در نتیجه انقلاب رخ نمیده. پس کنش عقلانی هم اهمیت داره، چه در بعد فردی چه در بعد اجتماعی. و اینکه این دیدگاه اینها برخلاف اون دیدگاه است که انقلاب ها میآیند، اینا میگن انقلاب ها ساخته میشوند، یعنی ما میتوانیم انقلاب رو بسازیم. این نظر هم تا حدود قابل دفاع است، یعنی نقش کارگزاران بی جهت نیست، در آینده به این بحث خواهیم پرداخت. اما یه مثال ساده بزنیم، به خود جامعه خودمون نگاه بکنیم. اگر به جای خمینی آقای بروجردی بود انقلاب میشد، ما میبینیم نه، با اینکه بروجردی خب بسیار افقهتر و اعلمتر از خمینی بود، اما چون معتقد بود که نیاز نیست در امر سیاسی دخالت کرد، تشکیل حکومت داد، بنابراین اقدام عملی هم نکرد، دست به ساخت اون ایدئولوژی سیاسی نزد، نسیج منابع انجام نداد، وارد فاز درگیری با سیستم موجود نشد. اگر به جای محمد رضا شاه رضا شاه بود انقلاب میشد، با توجه به نحوه رفتار میبینیم که احتمالش بسیار کم. رضا شاه ویژگی هایی داشته که محمد رضا شاه نداره. شاید اگر خمینی می بود و رضا شاه، شاید هم میبینید انقلاب نمیشد. یعنی مقصودم اینه که بسیار نقش ها تعیین کننده هن. رهبران انقلابی، کارگزاران انقلابی، کسانی که در امریکا قدرت گرفتن، شما فرض کنید به جای کارتر آی فورد می آمد، آی نیکسون می آمد، یا باز هم اون تشتت رو شما مثلا در سیاست گذاری های امریکا در مورد ایران می بینی که یک طرفش آی سایروس ونس بود وزیر امور خارجه که هوادار انقلابیون بود به نوعی، و طرف دیگرش آی زبیگدو برژینسکی که مشاور امنیت ملی بود و طرفدار شاه. خب این تشتت در درون یک سیستم به شخصیت شخص کارتر هم برمیگرده. یعنی عرضم اینه که بله ساختارها وجود دارن، نوع انسان ها هم بی تأثیر نیستن. وجود یک رهبر انقلابی بسیار تعیین کننده است، وجود مردم انقلابی بسیار تعیین کننده است. یعنی شما مردم انقلابی بسازید. انقلاب ها یک کنش بسیار سطح بالا هستند در درون جامعه، مثل جنگه. همونطور که ما موجه میشیم به جنگ بریم یا از سرزمینمون دفاع بکنیم، برای انقلاب هم باید از حقوق ها و ارزش خودمون دفاع بکنیم، از حقوق خودمون دفاع بکنیم، از ارزش خودمون دفاع بکنیم. جنگ برای ما موجه شده، چون یک پدیده‌ای بوده که در همه زمان ها وجود داشته. جنگ دفاعی یک امر عقلانی است، هر کی به خانه ما حمله کنه دفاع میکنیم ازش.
ما جنگ تهاجمی نیاز به ایدئولوژی داره، یعنی یک رهبر سیاسی یا حتی رهبر دینی وقتی میخواد به کشور دیگه حمله بکنه، باید مردم رو موجه بکنه که چرا میخواییم به کشور دیگه حمله بکنیم. یا ممکنه فضای حیاتی رو به عنوان مبنا بگیره، برتری نژادی رو مبنا بگیره، برتری دین به معنای اینکه شرک و کفر رو از بین ببریم و مبنا بگیره، ولی به هر حال باید توجیه بکنه. انقلاب هم همینه، یعنی انقلاب نیاز به موجه شدن داره. آقای جک گلدستون یه تعبیری داره بسیار زیباست و درست، یه تا زمانی که شاهان حق الهی نداشتن مردم در برابر اونها میستادن، اما زمانی که شاهان در مقام مجری اوامر خدا یا نماینده او قرار گرفتن، دیگه مقابله با اونها شد کفر، عملی کفرآمیز که شما بر نماینده خدا دارید میشورید. و در نتیجه انقلاب ها برای بیش از 1000 سال عقب افتادن. این خیلی اهمیت داره این مسئله، یعنی در درون فرهنگ سیاسی و اجتماعی جامعه خیلی اهمیت داره که مردم موجه شده باشند که ما می توانیم یک ساختار معیوب رو عوض کنیم. یکی از دیدگاه هایی که در روند انقلاب که ما در آینده به شکل مبسوط به اون خواهیم پرداخت میتونه انقلاب رو منحرف کنه، دینه. یعنی چیزی که میتونه احساسات مردم رو به بازی بگیره. سال 88 رو اگر مد نظرتون باشه، مردم آمدن به خیابان که رأی ما کو. و وقتی این جنبش به حرکت در آمد و رژیم احساس خطر کرد، یک قائله ای رو درست کرد تحت عنوان اینکه به روز عاشورا توهین شده، به مقام امام حسین هتک حرمت شده و چیزهای دیگر. و بعد از اون رهبران جنبش سبز عقب کشیدن، احساس کردن که کار داره از دستشون در میره و این مردم به اون مظاهر و مقدسات دینی دارن وارد میشن، و دیدیم چه خسارتی به کشور ما رسید. اون جنبش خوابید. چه چیزی سبب شد که رژیم از این حربه استفاده کنه؟ دین. من بارها در گفتگوهای مختلف عرض کردم، همیشه قرآن بر سر نیزه کردن ها باید یادمون باشه. امروز هم شما میبینید وقتی مردم دنبال ارزش های خودشون هستن، یعنی ارزش‌های مدرن، رژیم سعی می‌کنه از باب مسائل دینی وارد بشه. همون ارزش‌هایی که مانع ارزش‌های مدرن نه. ما چون ذهنیت ما دینی است، احساس می‌کنیم که نکنه کسانی که می‌خوان بیان از فردا شروع می‌کنن تخریب مساجد رو، از فردا سر هر چهارراهی می‌خوان قرآن بسوزونن، مسلمانان رو بکشن. با این حربه سعی می‌کنه ارزش‌های انقلابی رو ارزش‌های مبتذل نشون بده. با نقد دین این حربه قرآن بر سر نیزه کردن رو باید گرفت و خوشبختانه گرفته شده. امروز دیگه به نام حسین مردم تو خونه نمیشینن، چون به دنبال ارزش‌های مدرنن. امروز دیگه فاطمه و زینب رو نمیشه بر سر نیزه کرد و بانوان ما رو بگی حالا حجاب رو نیاز نیست داشته باشی. این کار فکری است. بنابراین بسیار اهمیت داره که فضای جامعه هم انقلابی باشه. نخبگان باید انقلابی باشن. نخبه‌ای که مبهم صحبت میکنه، طرف 4 ساعت صحبت میکنه به هیچ کس بر نمیخوره. خب خیلی عجیبه، مگه میشه همچین چیزیش که جامعه بیمار باشه؟ و این بیماری دلایل متعددی داره، مسببینی داره. یک روشن فکر، یک نخبه، یک روشنگر باید اینا بپردازه که جامعه ما اقتصادش مشکل داره، مسائل فرهنگیش مشکل داره، مسائل اجتماعیش مشکل داره، همه رو باید به نقد بکشه. وقتی به نقد میکشی، خب مسببینش، هوادارانش ناراحت میشن. هرچه جامعه بیمارتر باشه، روشنفکرانش تنهاترن. چرا؟
چون مجبورن به 10 عامل اشاره کنن و مسببینش. خب هواداران اونا ناراحت میشن. به همین دلیلی که روشنفکران و روشنگران و نخبگانی که به نقد وضعیت نکبتبار یک رژیم و جامعه میپردازن تنها هن. تو دشمن درست میکنن واسه خودشون. ما نخبگانی داریم هیچ کی از اینا ناراحت نیست. 3 ساعت صحبت میکنن همش به خوبی و خوشی میره. چون میخوان جوری صحبت کنن که به کسی بر نخوره. و این فضا فضای انقلابی نیست. فضای انقلابی فضای شفافه، روشنه. نخبگان انقلاب ها رو شما برید نگاه بکنید قبل از انقلاب فرانسه ولترها چه میکردن در قالب نمایشنامه ها، بیانیه ها. صدر تا ذیل اون نظام رو با الفاظ خاصی زیر سوال میبردن. اون ما نشستیم اینجا آقا این توهین شد، اون یکی بهش برمیخوره، ادبیاتمون این شد. عزیز من، ما در حال انقلابیم. انقلاب دو قطبی شدنه، تاختن بر ارزش هایی است که جامعه رو به نکبت کشانده. شما با کی مسالمتتون رو خفتار دیگه؟ نقد اون ایدئولوژی رو بر نمیتابید. آقا مسلمونای ما ناراحت میشن نقد دین بکنید، میگید آقا ما انقلابی نیستیم. انقلاب رهبر انقلابی میخواد، نخبگان انقلابی میخواد که گفتمان انقلابی بسازن، از دل اون گفتمان انقلابی مردم انقلابی به وجود بیان. نخبه انقلابی که هزینه نده، منتظر مردم تو خیابون هزینه بدن. من سلیمانی اگر 4 تا فوش نخورم در این رسانه ها، منتظر مردم برن گلوله بخورن. طرف میترسه مالشو از دست بده، اما توقع داره که یک انسان بیچاره‌ای در خیابونای تهران بره جانش رو از دست بده. طرف حاضر نیست تو اروپا و امریکا بیاد بیرون تظاهرات کنه، حرف بزنه، شعار بده. میگه نه من میخوام فردا برگردم برم ایران. خب بالاخره نمیشه که. فامیلامو میخوام ببینم، دوستامو ببینم، اونجا کار دارم. بعد توقع داره که اون دختر و پسر 18 19 ساله‌ای که هزاران آرزو داره بره تو خیابون گلوله بخوره. نمیشه، این فضا کمک نمیکنه. اگر توی 80 90 ساله در لس آنجلس و نمیدونم پاریس و جای دیگه به فکر جانتی، اون جوان در تهران به فکر جانش نیست. اون جوان وقتی نگاه بکنه به همین نتیجه میرسه که بابا این اصلا به فکر ما نیستن. راجر کارتیه و دیگران در مورد انقلاب فرانسه به دهه ها قبل نگاه کردن که ببینید اصلا مردم اون جامعه انقلابی شدن، زنان انقلابی شدن، وارد جامعه شدن. کجای جامعه ما انقلابیه؟ کجای فضای نخبگان ما انقلابیه؟ همش یه چیزی میگیم آقا به کسی بر نخوره، نهایت به علی خامنه ای و سپاه مثلا میپردازیم، در حالی که اینا عمله های یک ایدئولوژی هن. اون ایدئولوژیش باید تاخت، به اون تفکر و ساختارها و نهادهاش باید حمله کرد. بی پرده. وقتی این گونه نیستیم، توقعمون اینه که یک فضای انقلابی در کشور ایجاد بشه. خب من انقلاب رو بعدا تعریف خواهم کرد، ویژگی‌هاش رو، روندش رو و مسائل دیگر. اما واژگانی وجود دارن که اینها نزدیک به انقلابن و گاهی ما در درک اونها دچار مشکلیم. دیدید دیگه، اگر دوست داشته باشیم میگیم انقلاب شکوهمند اسلامی، اگر دشمنی میگیم فتنه، آشوب، شورش. اگر جایی رو قبول داریم میگیم این انقلاب ملی بود بر علیه مصدق. اگر قبول نداریم میگیم این کودتا بود بر علیه دولت ملی. در واقع همین مسئله که عرض کردم، احساسی نگاه کردن نسبت به پدیده ها و بعد نامگذاری. 57ها، یعنی ابلهانه ترین کلمه‌ای که میشه به کار برد 57ها. چرا؟ چون انقلاب دهه ها قبل از 57 آغاز میشه. هیچ انقلابی یک شب و یک ساله نیست. مسببش هم یه نفر نیست که ما بگیم اینا 57ی هن. نه، از رژیم بگیرید تا نیروهای انقلابی تا ساختارهای بین المللی، همه 57ی هن. اگر رژیمی فضا رو نبنده، مسدود نکنه، مطالبات به خیابان نمیاد.
این مطالبات به خیابان آمد، گروه ها در درون یک هژمون گیر میکنن که ما بعدا از دیدگاه آقای ارنستو لاکلاو استفاده خواهیم کرد برای تبیین این مسئله که چرا در سال 57 مردم رفتن زیر چتر روحانیت. همه تبیین شده، ما نخواندیم نمیدونیم. آقا چرا چپی راستی بالایی پایینی همه رفتن زیر عبای خمینی؟ خب دلیل داره، نظریه پردازا اینا تبیین کردن که چرا این گونه میشه، اما ما چون نخواندیم فکر کنیم طرف بی شخصیت بوده رفته زیر عبای خمینی. نه، به تبیین داره هر کدومش. ساختارهای بین المللی، آقای کارتر 57، اونایی که در گوادالوپ جمع شدن 57، همه 57. اما ما چون دانششو نداریم، نگاهمون احساسیه، فقط یه گروه رو هدف میگیریم، میگیم اینا 57 هن، ما خیلی خوبیم، ما نقشی نداشتیم. کدوم انقلاب هست که در یک رژیم دموکراتیک خوب همه چیز عالی رخ بده؟ نشدنیست. من عرض کردم اصلا ساختارها ایجاد میشه برای اینکه انقلاب نشه. بسیاری از این مدل ها کنار هم میشینه تا شما تئوری های انقلابی رو در درون جوامع ببینی. به ذرس قاطع بسیاری از همین نظریه پردازان معتقدن انقلاب در جوامعی بد رخ میده، یعنی جایی که حکومت کارشو داره بد انجام میده. ما فقط ما هستیم که یه گروهی داریم میگیم نه خیر، ما انقلاب رو در بهترین جامعه انجام دادیم، همه چیمون عالی بود، خوب بود. ما یه دفعه مردم زد خوشی زد زیر دلشون، گفتم بریم انقلاب. این نگاه علمی نیست دوستان، پژوهشی نیست، اما میگم که ما رو راضی کنه، خیالمون راحت شه که ما مقصر نبودیم. دیدید دیگه، نیست کردم که هیچکس اشکالات علی ابن ابی طالب رو نمیبینه، فقط بیوفایی کوفیان رو میبینه. هیچکس خطاهای حسین رو نمیبینه، بیوفایی کوفیان رو میبینه. چراشون خودش رو راضی میکنه با این حرف. امروز هم در پدیده سیاسی ما همین، حکومت خوب داشتیم انقلاب شد، و هر کی بگی میخنده به ما، هر نظریه پردازی بگید که ما حکومت عالی و خوب داشتیم به ما انقلاب شد در کشور ما، با ما خواهد خندید. برخی از واژگان نزدیکند به مسئله انقلاب و گاهی هم به کار برده میشه، اما متفاوتند و ما باید اینا رو بشناسیم. یکی از اونها اصلاحات، رفورم. تمایزش رو من عرض کنم با انقلاب در کجاست و بعد یه تعریفی هم بگیم. وقتی تغییرات در یک جامعه رخ میده، این تغییرات رو من در سه سطح تبیین کنم. یکی این که آیا این تغییرات مسالمت آمیزن، قانونین یا نه خشونت بارن. تو شما ممکنه تغییراتی در جامعه ببینید رخ داده، اما خیلی قانونی و مسالمت آمیز رخ داده. ما گاهی تغییرات در جامعه رخ میده اما خشونت باره، با خشونت این تغییرات انجام، فشار انجام گرفت. ما به اولی میگیم رفورم، به دومی میگیم انقلاب. ما فقط همین نیست، از اولین مسئله طریقه رسیدن به تغییر، دومین مرجع تغییر. آیا این تغییرات توسط حکومت انجام شده یا توسط عوامل بیرون حکومت انجام شده، یعنی مردم؟ اگه اولی انجام شده باشه ما بهش میگیم رفورم، یعنی تغییراتی که خود حکومت انجام میده، میگیم اصلاحات. البته فشار مردم هست، چه بسا فشارهای بیرونی هم باشه. اما حکومت دستن در کار تغییره. ما در دومی میگیم انقلاب، یعنی جایی که مردم مرجع تغییرن. سومین موضوع سطح، عمق. آیا این تغییرات سطحی هن یا عمیق هن؟ منظور از سطحی و عمیق، تغییرات در ایدئولوژی حاکم، ساختارها و نهادهای حاکم، گردش نخبگان، تغییر سیستم‌های قانونی و قضایی و دیدگاه‌های مختلف هست،
اگه سطحی باشه مثلا بخشایش رو تغییر دادیم، ما بهش میگیم ریفورم. اما اگه خیلی عمیق باشه، یعنی در درون خودش ایدئولوژی ها تغییر پیدا بکنن، ساختارها عوض بشن، ما بهش میگیم انقلاب. پس تفاوت ریفورم و انقلاب حالا به دست آمد چیست؟ ریفورم تغییرات و دگرگونی هایی است که به شکل مسالمت آمیز و قانونی توسط هیئت حاکمه برای بهبود وضعیت در یک سطح خاص مورد نظر انجام میشه. بنابراین اصلاحات رو حکومت میکنه. وقتی دوستان پادشاهی خواه ما صحبت از این میکنن که ما نیازمند اصلاحات بودیم نه انقلاب، درست میگن. ما نیازمند اصلاحات بودیم نه انقلاب. ما چه کسی باید این کار انجام میداد؟ خب رژیم باید انجام میداد. وقتی رژیم اصلاحات رو انجام نمیده دیر میشه. وقتی دیر شد شما اصلاحات یه فایده نداره. من دیدم بعضی از دوستان ما آدم محترمی هم هستن، میگن آقا به هر حال ایشون دیگه اون روزای آخر آمد گفت که بله فضا رو باز میکنم. خب دیگه دیر شده. وقتی جو انقلابی وارد میشه در عرصه‌های جامعه، حتی اون اصلاحات هم دیگه خطره، دیگه مردم نمیپذیرن این رو، به عنوان یه بازی در نظر میگیرن. شما به شوروی کمونیستی نگاه بکنی، فشارها زیاد شد، آقای میخائیل گورباچوف آمد و اصلاحات، دست به اصلاحات زد، گلاسنوست و پروستوریکا، یکی فضای باز سیاسی، دیگری فضای باز اقتصادی. اما همین اصلاح سبب انقلاب شد، چون در بدترین زمان انجام گرفت و گروه های معارض احساس کردن که این اصلاحات از سر قدرت نیست، از سر ضعفه. چون اصلاحات اگر از سر قدرت باشه اشکالی نداره. یعنی شما یک رژیمی دارید از نظر مشروعیت در بالاترین حد خودشه یا قدرت لازم رو داره، از نظر تحقق وعده ها صداقت و راستیش رو داره، از نظر نخبگان اصلاحات رو توجیه کرده و به راحتی میتونید اون رو جاساز بکنید. مگر اصلاحات رو در بدترین زمان انجام بدید نتونید اون رو توجیه بکنید، یه نشانه نیرنگ محسوب بشه. حالا اون آقا حسن نیت داره، میگه آقا بفرمایید، حالا به هر حال فشار آوردید و اینا، من نمیخوام فشار، ولی اونا میگن نه، اینم یه بازیه. دیدی مشروعیت ندارید، دیگه متزلزل شده، دیگه میگن آقا اصلا خودت باید بری دیگه، نمان، تو رو هم نمیخوای. و بعد نشانه ضعف خواهد بود، یعنی اینکه اصلاحات اساسا نشانه ضعف، زمانی که شما بقیه عوامل رو ندارید. میگن تا دیروز که این همه صحبت میکرد که کار ما درسته، با همین فرمان حرکت میکنیم به سوی تمدن بزرگ، الان داریم اینجوری میشه. پس خب نشون میده که ایشون اشتباه کرده، پس صاحب صلاحیت نیست، صاحب فکر نیست، به جامعه ما خسارت زده. و در نتیجه در برابر اون شخص موضع میگیرن، دیگه او رو نمیپذیرن. این اصلاحات میتونه بسیار خطرناک باشه. همچنان رژیم باید این کار رو انجام بده، اما اگر دیر بشه داستان تمامه. یعنی همین اصلاحات روزهای آخر رژیم گذشته، اگر در زمانی بود که پول نفت بود، مشروعیتی وجود داشت، نخبگانی بودن که میتونستن اینا رو موجه بکنن که این اصلاحات حاصل ضعف نیست، حاصل قدرت ماست، و چون قوی هستیم هم از مشارکت دیگران بهره میبریم، استفاده میکنیم، فضا رو باز میکنیم. ما که ژاندارم منطقه هستیم، از 4 گروه تروریستی و اسلحه به دست که نمیترسیم که، ما فضا رو باز میکنیم که گروه های دیگه هم بیان مشارکت. ما که بعد اقتصادی داریم اشکالی نداره بخوایم با گروه های مختلف اجتماعی کار بکنیم. اگر مردم مناطق دیگر تبعیض میبینن، محرومیت نسبی میبینن، چون یکی از زمینه های اصلی انقلاب های محرومیت نسبی است که در آینده بحث خواهیم کرد پیرامونش، یه بودجه تخصیص میدیم. برخی از این رفورم ها بسیار اهمیت دارن که در زمان مناسب رخ بدن.
یکی از دلایل ماندگاری پادشاهی ها در انگلستان، در خود ایران، در زمان مشروطه حاصل اینه که اون اصلاحات به موقع انجام شد. مردم در مظفرالدین شاه حسن نیت دیدن، گفتن خودتو بمان. مردم در پادشاهان انگلستان حسن نیت دیدن، گفتن خب شما میخواید ما هم خدمت شما میدیم. انقلاب میجی در ژاپن، امپراتور همراهی کرد، مردم هم بهش احترام گذاشت. اما یه زمان دیگه کار از کار میگذره، دیگه در اون جو نمیتونید شما موجه بکنید، این خطاها رو باید بپذیرید. بله ما نیاز به اصلاحات داشتیم، نیاز به انقلاب نداشتیم. ما بانی اصلاحات رژیم، هیئت حاکم است، نخبگانش. خب طبیعی وقتی اینها انجام نشه کار به جایی نمیرسه. پس تفاوت بین رفرم و انقلاب مشخص. دیگر واژه‌ای که ما معمولا به کار میبریم شورشه، ربلیون، شورش. شورش یک حرکت قهرامیز و خشونتباری است که در اون ایدئولوژی و هویت جمعی و رهبری وجود نداره و حاصل رفتار احساسی و بخشی عقلانی جامعه هست نسبت به سیاست‌های غلط حکومت. چرا این رو عرض کردم؟ چون شما در اصلاحات یه دیدگاه میخواید، یه برنامه میخواید. شما در شورش اینطوری نیست، غالبا رهبری وجود نداره. البته شورش هایی بوده که رهبری اون جزئی دارن، ولی اینا به اون معنای خاص رهبر نیستن. شورش های خیابانی میشه یکی از اون داخل میشه رهبر بدون پیشینه خاص. ایدئولوژی نداره، برنامه نداره، فقط میخواد تخریب کنن که صدای اعتراضشون رو به گوش حکومت برسونن. اما شورش ها بعدا میتونن تبدیل به جنبش بشن. خب جنبش ها چه هستن؟ جنبش ها حرکاتی هستن که افراد با وفاداری نسبت به یک امتیازی، مطالبه ای، ایدئولوژی، خواسته ای دور اون جمع میشن، دارای هویت میشن و غالبا هم دارای رهبرن. تفاوت جنبش با شورش در این، شورش هایی میتونن شکل بگیرن، بعدا تبدیل بشن به جنبش و جنبش تبدیل بشه به انقلاب. هر کدوم مراحل مختلف داره. جنبش ها مطالبه میکنن یک اصلی رو، یک نظری رو، میگن آقا ما اینو میخوایم. نسبت به اون وفادارن، عقب نشینی نمیکنن. خب ممکنه سرکوب بشن اما از بین نمیرن، دوباره باز تولید میکنن و تا زمانی که اون مطالبه مستقر هست، برقراره، مردم پیگیرشن، سعی میکنن اون رو تبدیل کنن به یک وضعیت انقلابی. مورد دیگر کودتاست. خیلی هم شنیدیم کودتای 57، کودتای 28 مرداد، از این حرفا زیاد. کودتا از ترکیب دو تا کلمه فرانسوی است، کوپ دتات، که یکی به هم وصل میشه، میشه کودتا به معنای ضربه زدن دولت. مقصود از کودتا قدرت گرفتن یک بخشی از حاکمیت که غالبا هم نظامیان هستند بر علیه بخش قانونی حکومت. یعنی شما فرض بگیرید در درون هیئت حاکمه، دلایلش هم عرض خواهم کرد معمولا چه رژیم های مستعد کودتا هستند، گروه های نظامی وجود دارن. خب نظامیان قدرت دارن، سازماندهی دارن، اسلحه دارن و نسبت به مردم جامعه خب وضعیت بالاتری برای تغییرات سریع دارن. مردم تا متشکل بشن، صاحب رهبر بشن، دستبندی داشته باشن، لوجستیک داشته باشن، خیلی زمان میبره. اما نظامیان رهبر دارن، هر درجه که بالاتره معمولا نیروهای زیر دست خودش رو از قبل آماده داره، اسلحه داره، نظم و انسجام داره و اگر بخواد قدرت رو قبض بکنه کار سختی نیست. اما یه سری ویژگی ها هم نیازه، یعنی ساختارها باید وجود داشته باشه. بنابراین کودتا بخشی از نظام بر علیه بخش دیگر از نظامه. برای من سال 57 کودتا رخ نداد. من دیدم بعضی از این افرادی که ظاهرا کارشناس هم هستن میگن او کودتا بود است. نخیر،
بعد استنادشون اینه که مثلا خب یه عده‌ای از نخبگان بر علیه شاه اقدام کردن. خب اون در همه نظام ها هست. اون کسانی که قدرت رو به دست میگیرن اونا نبودن، از بیرون هیئت حاکم است. اتفاقا نظامیان شاه که تا اون لحظه‌ای که ایشان در کشور تشریف داشت بهش ارادت داشتن. در درون کودتا وقایعی که رخ میده، یعنی اون خشونت بار بودن، البته ایدئولوژی نداره کودتا، اما رهبر داره، سازماندهی داره، وفاداری به اون دیدگاه داره. زمینه های هم نیازه که کودتا رخ بده. یکی این که ارتش متشتت باشه، پراکنده باشه، این درصد کودتا رو پایین میاره. البته بازم بستگی داره، چون گاهی هم نیاز هست که ارتش مثلا نیروهاش رو متفرق بکنه. اونجایی که تشتت سبب میشه تبعیض خیلی اهمیت داره. مثلا شما در جمهوری اسلامی فرض رو بر این بگیرید که سپاه قدرت داره، احتمال کودتای ارتش خیلی بیشتر از سپاه است، چون اونها احساس میکنن که در یه تبعیض به سر میره. اگر احساس کنن میتونن قدرت رو به دست بگیرن، ممکنه که بر علیه سپاه کودتا بکنه. اما خود سپاه هم میتونه کودتا بکنه بر علیه هیئت حاکمه. چرا؟ اینجا بخش دومشه. جایی که نیروهای نظامی منافعی دارن که ممکنه در خطر قرار بگیرن. یعنی من اگه احساس کنم به عنوان یکی از عمرای سپاه که سید علی خامنه‌ای دیگه لیاقت نداره، مشروعیت نداره و داره انقلاب میشه و ممکنه رژیم از بین بره، چه بکنم؟ نیاز هستش که حکومت رو خودم به دست بگیرم. بعد همه اشتباهات رو بندازم گردن سید علی، بگم من فرمانده سپاه میخوام از این بعد کارها رو درست بکنم. نبود جامعه مدنی و احزابه، سپاه راحت میتونه کارش رو پیش ببره. منظورم سپاه نیروهای نظامی در اون جامعه راحت‌تر کارشون رو پیش میبرن، کودتاها راحت‌تر رخ میده. عدم مشارکت مردم، انفعال مردم باعث میشه کودتا راحت تر به پیروزی برسه. در ترکیه دیدید اگه مردم مشارکت نمی کردن چه بسا آقای رجب طیب اردوغان شکست می خورد. مورد دیگر احترام به نظامیانه یا یک حق قانونی برای اونها است. شما در ترکیه رو دیدید ارتش از زمان آتاتورک مسئول بوده در مسائل مربوط به حفظ اون بسترهای لایک، آزادی ها و اون مسائل دیگر. وقتی مردم به ارتش اعتماد دارن، ارتش هم خودش رو مجاز میدونه که اگر ببینه ساختارها داره تغییر میکنه وارد کودتا بشه. خب بخت برنامه‌مون تموم شد. در مورد کودتا ادامه خواهیم داد در آینده و بعد بحث انقلاب خواهیم رسید. ممنونم جناب شهرتی عزیز تلویزیون پارس. در آینده به این مباحث به شکل عمیق‌تری خواهیم پرداخت. پایدار باشید. هیچ کدام از اینها به واسطه اون باورهایی که در ذهن ما هست نمیتواند، بنابراین ضرورت بازشناسی باور بسیار مهم. همانطور که عرض کردم اندیشمندان مختلف در حوزه علل عقب‌ماندگی دارند.